اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. کیخسرو کمی فکر کرد و در جواب گفت: نامدار، میدونم که گفتار تو جز از راه خیر نیست، اما میدونی که مادرم به رای من نیست و خودش باید تصمیم بگیره، اما من این پیغام رو بهش میرسونم. رستم و کیخسرو پیش فرنگیس رفتن و کیخسرو به مادر گفت: ای تنها یادگار پدر، ای پشت و پناه من، کار سپاه و رزم از تو پوشیده نیست و میدونی که برای کینخواهی سیاوش چه سرهایی که به باد رفته و هیچ خونه‌ای خالی از شیون نیست. حالا رستم رو به یاری سپاه میفرستم و سرکردگی سپاه رو به فریبرز سپردم، اما رستم وساطتی کرده و خواسته ای از فریبرز پیش آورده. فریبرز در دل آرزو داره که تو رو به همسری بگیره. حالا رای و فرمان تو چیه؟ فرنگیز که گذشته پیش چشمش پدیدار شد با چشمی اشک بار گفت: روی رستم رو نمیتونم زمین بندازم، دیگه از من گذشته، ولی من هم به این تصمیم جواب رد نمیدم. رستم موبد رو فراخوند و فرنگیس و فریبرز رو به همسری هم در آورد. بعد از 3 روز فریبرز پیشا پیش لشکر به سمت توران تاخت. پشت سر اون هم رستم شبان روز در حرکت بود. اما شبی طوس در خواب دید که شمع روشنی از آب بیرون اومد که تختی عاج بالای اون و سیاوش با فر و تاج و لبخند روی اون نشسته و به طوس میگه: ایرانیا رو همینجا نگهدار که پیروز جنگ شمایید. برای گودرزیان غم نخور طوس، اینجا گلستان و ما همه آسوده ایم. طوس با دلی شاد شبونه به چادر گودرز رفت. گودرز، تعبیر این خواب اینه که به زودی رستم به یاری ما میاد. طوس دستور داد تا درفش کاویانی رو افراشتن و سپاه رو آرایش داد. از سمت دیگه هم پیران با سپاه گرانش روبروی طوس ایستاده بود. هیچ کدوم از 2 سپاه خیال جنگ نداشتن و فقط ایستاده بودن. هومان از پیران پرسید: چرا صبر میکنی پیران؟ مگه این لشکر برای شکار به دشت اومده؟ هومان، تندی نکن، جای شتاب نیست. مگه یادت رفته دیروز 3 نفر از اونا از کوه پایین اومدن و چه خونی به پا کردن؟ اونا حالا توی این کوه به دام افتادن و جز سنگ هیچی برای خوردن ندارن. به زودی از گرسنگی تلف میشن. وقتی دشمن توی چنگمونه چرا بیهوده به جنگش بریم؟ شما فقط راه ها رو ببندین. اون وقت صبر کن تا از گرسنگی و تشنگی جون به لب بشن و زنهار بخوان. پس سپاه توران به دستور پیران به خیمه ها برگشتن و مشغول خواب و خوراک شدن. در سمت دیگه طوس با دلی پرخون و رنگی مثل کهربا به لشکرگاه اومد و به گودرز گفت: وقت از ما برگشته،
ما رو از همه سمت محاصره کردن. آذوقه برای سپاه و اسبابون نداریم. چاره ما اونه که شمشیرها رو بکشیم و حمله کنیم. همان مرگ خوشتر به نام بلند، از این زیستن با هراس و گزند. صبح که سر زد، فرستاده ای از افراسیاب نزدیک پیران رسید و خبر آورد که سپاه بزرگی به یاری توران اومده. خاقان چین با سپاهی عظیم، فرتوس پهلوان که نیروی 100 نره شیر رو داره، و سوم منشور جنگی، چو منشور جنگی که با تیغ اوی به خاک اندر آید سر جنگ جوی، و چهارم دلاور چو کاموس شمشیر زن که چشمش ندیده است هرگز شکن، همه کارهای شگرف آورد چو خشم آورد باد و برف آورد. پیران خوشحال شد و مژده این خبر رو به سپاه داد و اون وقت به هومان گفت اونا از راه درازی اومدن، من به استقبالشون میرم تا عرض ادبی هم به خاقان چین بکنم. همینطور میخوام از چگونگی سپاهشون با خبر بشم. من روزگار ایرانی‌ها رو سیاه میکنم تا همشونو به اسیری پیش افراسیاب نفرستم، آرام و خواب ندارم. بعدشم سپاه رو به 3 دسته تقسیم میکنم، یکی رو به بلخ میفرستم، یکی رو به کابل، و سپاه سوم رو به ایران میبرم تا زن و مرد و جوان رو از دم تیغ رد کنم. هومان پیش سپاه اومد و گفت تا 1-2 روز دیگه باید تحمل کنن و مراقب کوه هماون باشن تا سپاه جدید برسه. سکوت تورانی ها توس و گودرز رو بدگمان کرد که اگر برای ترکان کمک رسیده باشه کار ایرانیا زار میشه، مگر اینکه رستم برای کمک به اونها برسه. دیدبان از بالای کوه به گودرز خبر رسوند که دشت از فیل و درفش سیاه پوشیده شده. این خبر مثل تیری به قلب گودرز نشست. همه سران در غم و اندوه بودن که دیدبانی از سمت دیگه کوه با عجله خبر آورد که گرد سواران ایرانی از دور پیدا شده. سرورم درفش گرگ پیکر رو در پیش رو میبینم و بعد از اون درفشای ماه پیکر و اژدها پیکر و شیر زرین دیده میشن. اونا تا پگاه به کمک ما میرسن، سپاه ایران تو راهه. سپیده که سر زد، گودرز به اسب نشست و به استقبال سپاه کمکی ایران شتافت. درفش فریبرز رو که دید از اسب پایین اومد و 2 پهلوان هم دیگر رو در آغوش گرفتن. فریبرز گفت چقدر خوشحالم که تو زنده ای گودرز، دریغ از اون همه دلاور و سوار که از گودرزیان به خاک افتاد. گودرز بیاد پسرانش افتاده و چشمی اشکبار گفت در این جنگ بسیاری از پسران و نوادگانم رو از دست دادم، ولی حالا رزم دیگه‌ای در پیشه که باید به فکر چاره‌ای براش باشیم. چنان لشکری از دشمن به این دشت اومده که سپاه تو سپاه توس برابرشون مثل خالی روی ماه میمونه. به هم بگو رستم کجاست که کمر خمید هم راست بشه. قصه نخور پیرمرد، رستم در پی ما داره میاد و خواسته دست به جنگ نزنیم تا درفشش به اینجا برسه. دیدبان توران خبر پیش پیران برد که سپاهی از ایران برای کمک رسیده. کاموس که از این صبر و معطلی چند روزه حسابی کفری بود به پیران گفت تو در این 5 ماه سپهدار سپاه بزرگ توران بودی و از پس این سپاه اندک ایران بر نیومدی. حالا هنر جنگ ما رو ببین که اگه تمام کابل و زابل سپاه به اینجا بریزه از عهده جنگیدن با من 1 نفر بر نمیاد. اون وقت تو منو از رستم میترسونی. روز جنگ میبینی که دلیر و جنگ جوی این رزم کیه. خاقان چین هم گفت پیران، دل کاموس رو پر از کینه کردی. اون مثل یه شیر جنگیه، هر کاری رو بگه انجام میده. تو دل جنگجوها رو چرکین نکن که از ایرانیا هیچ باکی نیست. آفتاب که سر زد، کاموس لشکرش رو به پایین کوه کشید. دیدبان ایران خبر داد که لشکر بزرگی داره به سمتشون میاد.
فریبرز هم لشکرش رو به همراه لشکر توس آرایش جنگی داد. 2 لشکر روبروی هم قرار گرفتن. کاموس جلو اومد و با شمشیر کشیده گفت: شما تا به امروز با مردان نجنگیدین. این نبرد هومان و پیران نیست. یال و کوپال منو ببینید. کیه که هم نبرد من باشه؟ گیو که این حرفا رو شنید خونش به جوش اومد و هی به اسبش زد تا چشمش به کاموس افتاد که مثل کوهی به اسب پیل پیکری نشسته بود. کمانش رو زه کرد و شروع کرد به تیرباران کردن کاموس. کاموس سر رو زیر سپر پنهان کرد و نیزه به دست پیش اومد. با نیزه چنان به کمرگاه گیو کوبید که از زین اسب جدا شد و به زمین افتاد. اما گیو در همون حالت بین زمین و هوا تیغش رو کشید و ضربه‌ای به نیزه کاموس زد که اون رو به 2 نیم کرد. توس از قلب سپاه که سرنگون شدن گیو رو دید قلبش به درد اومد و با شمشیر کشیده به سمت کاموس تاخت. کاموس همزمان با هر 2 پهلوان ایرانی می جنگید. با شمشیرش ضربه‌ای به گردن اسب توس زد که اسب زمین خورد، اما پهلوان توس پیاده نیزه به دست به جنگیدن ادامه داد. به نیزه پیاده به آوردگاه همی گشت با او به پیش سپاه. 2 گرد گرانمایه و 1 سوار، کشانی نشد سیر زان کارزار. 2 یل دلاور پیاده و کاموس کشانی سوار به اسب می جنگیدن تا اینکه دشت در تاریکی فرو رفت و اون وقت همه پراکنده شدن و به اردوی خودشون برگشتن. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.